خدا به روان پاک اشرف انبیا. با سلام و تقدیم ارادت حضور شما بینندگان ارجمند، به ادامه توضیح درباره آیه شماره 63 از سوره دوم قرآن میپردازیم. متن آیه به این شرح است که وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا ما آتیناکم بقوتن وذکروا ما فیه لعلکم تتقون. و بیاد بیاور که از تو پیمان گرفتیم در میثاق تو و بر تو برافراشتیم و بر سریر تو مقرر کردیم تور را، کوه را. پس برگیر و مقرر بدار و محافظت کن و مراقبت کن آنچه را که به تو عطا کرده ایم با قوت و مقاومت و شدت و حلم و علم و صداقت به قوتن. و متذکر باش، یادآور باش به خیش، به یاد بیاور ما فیه، آنچه را که در اون تعهدنامه و در اون قرارداد که دین توست و کتاب توست و وعده کرده ای به اطاعت او و وعده کرده ای به عبادت من، به یاد بیاور. باشد که این یادآوری لعلکم تتقون موجب بشود که به تقوا دست بیابی. در برنامه قبلی گفتیم که متن میثاق ده فرمان است و ده فرمان اصولی است که مبتنی بر اخلاق، عمل صالح، عدالت، محبت، امنیت، عدالت، عدالت، عدالت است. و در فوق همه اینها آزادی است که اگر آزادی نباشد تعلیم وجود ندارد، تفهیم وجود ندارد و اگر اجازه گفتن نباشد شنودن بیفایده است و اگر اجازه شنودن نباشد گفتن بی نتیجه است. و این اصول ساختمان اصلی دین توحیدی است و همه باورهای توحیدی که منتج به اون دین واحد توحیدی می شود. میثاق علاوه بر آن که به مفهوم پیمان شناسی و در واقع پیمان شناخته شده و شناسا باید ذکر بشود، اشاره به غیر قابل دفاع بودن می کند. این موضوع رو چند بار توضیح دادم و باز هم باید توضیح بدهم که تفاوت بسیار زیادی است که شما بتوانید از یک حکمی برای توسل به اشتباه تعذر بخواهید و به عنوان دلیل اشتباه خودتون رو بخواهید که نادیده گرفته شود، و اگر چیزی میثاق باشد و شما نتوانید که دفاع کنید، موضوع تنبیه و موضوع در واقع چیزی بین شرایط جهنم و بهشت است. اگر آدم بتواند که یک امری انجام نداده، انفاق نکرده، عبادت نکرده و بعد میگوید که من به این دلایل عقلانی نفهمیدم که منظور از عبادت چیست، من فکر کردم عبادت یعنی ستایش، بنابراین صبح تا شام خدایا در مقابل تو دولا و راز شدم و قربان صدقه تو رفتم و هی به تو گفتم تو دارای جلالی، تو دارای شکوهی، تو دارای عظمتی، تو عظیمی، تو کریمی، تو رحیمی، تو نماینده فضلی، تو سزاوار ثنایی، از این حرفا زدم چون فکر میکردم عبادت یعنی همینها. خدا میگوید که اینطور نیست، من به تو گفتم که عبادت یک قالبی است که در دل اون اطاعت وجود دارد
و وقتی که شما صحبت اطاعت میکنی باید دنبال چیزی بگردی که باید از اون چیز اطاعت کنی. وقتی به من قول میدهی که خدایا من از تو اطاعت میکنم، از چه چیز من اطاعت میکنی؟ تو مگه منو دیده ای که از من اطاعت میکنی؟ مگر حرفی از من شنیده ای که اطاعت میکنی؟ وقت میگوید بلی، من از تو حرفهایی شنیدم که به عنوان وحی به پیامبر نازل کردی و اون پیامبر در تلاوت قرار داده و اون تلاوت تبدیل به کتابت شده و این کتابت امروز در مقابل منه. بلی، منش میدانم که دستورات تو چیست و من قول دادم که دستورات تو رو عمل کنم و اطاعت کنم. در اینجا تعهد تبدیل به میثاق میشود و اگر فردا در مقابل خدا گفتید من تصور میکنم که عبادت فقط معنی ستایش میدهد، خدا از شما نمیپذیرد، چون میگوید من برای تو توضیح کافی دادم که من احتیاج به ستایش تو ندارم. ستایش یک امر اختیاری است که تو میخوای انجام بده میخوای انجام نده. خدا محتاج این نیست که شما بگویید خدایا تو چقدر بزرگی، خدایا اکبر هستی. مثلا اگر شما نگفتید که خدا اکبره، یک مرتبه خدا سقوط میکنه و تبدیل به اصغر میشه. چه احتیاجی داره خدا به شما که خدا رو بزرگ کنید یا نکنید؟ شما وقتی در ذهنتون خدا رو بزرگ میکنید، خدا رو اعلا میگویید، خدا رو اعظم میگویید، خدا رو با جلال و شکوه نام میبرید، به خاطر این است که دستور او رو میخواهید احترام بگذارید و اطاعت کنید. و الا همینطور خدا رو بزرگ کنید، بزرگ کوچکی خدایی که با شما ارتباط نداره به چه درد شما میخوره؟ شما خدا رو به عنوان یک معلم و به عنوان یک قاضی مورد ستایش قرار میدید. پس قضاوت او رو بپذیرید، پس فرمان او رو اجرا بکنید، پس علمی رو که او به شما تعلیم میدهد بفهمید و متعلم خوبی در مقابل معلم باشید و حکم او رو اجرا کنید، اطاعت کنید. فرق میثاق با تعهد در توضیحاتی است که در تعهد داده میشه، تبدیل به میثاق میشه و غیر قابل دفاع میشه، تخلف از میثاق. اساسا نام دین توحیدی میثاق به معنای عهد است. وقتی که شما به این ترتیب به واژه میثاق آشنا میشوید، بعد از این هر وقتی که شما به کلمه میثاق برمیخورید، میثاق یعنی دین، میثاق یعنی کتاب دین، میثاق یعنی مقررات دین، میثاق یعنی محتوای دایره مظروف ظرفی که اون ظرف دین حساب میشه. در داخل این ظرف چیست؟ مظروف اون میثاق نامیده میشه. یا به عبارت ساده تر، اصلا میثاق یعنی عهد و عهد هم یعنی دین. و قدیمی ترین عهد موجود عهد عتیق است، یعنی کتاب تورات کتاب جدیدی نیست. من راجع به ده فرمان سخن میگویم، من راجع به اصالت تاریخی در مورد تورات سخن میگویم. تورات اصیل رو من در اینجا مطرح میکنم. اون تورات عهد است، میثاق است و عهد عتیق است، یعنی قدیمی ترین عهدی است که خدا با انسان بسته و این عهد عتیق همیشه عتیق است، هیچ وقت تغییر نمی کند. ما تغییر میکنیم، ما مرتب این کاغذ رو پاره میکنیم، دور میاندازیم، فراموش میکنیم و از این چاپخانه یک کاغذ دیگری بیرون می آید و به دست ما می دهند. اما این کاغذ با کاغذ قبلی هیچ تفاوتی نداره. اگر تفاوتی می بینید، اشکال از این ماشین تهیه کننده رونوشت است و یا افرادی که با این ماشین رونوشت ساز کار می کنند. در دین قرآن عهد عتیق
در مفهوم و معنا به دقت و عیناً تکرار شده است و به همین لحاظ است که عهد عتیق در ارتباط با ده فرمان برای مسلمانان توحیدی قرآنی معتبر و قابل اجرا و به عنوان پیام خدا یک امر مقدس تلقی می شود. در آیه 63 می فرماید بیاد بیاورید که در کدام محل، یعنی محل و موضعی که حضرت موسی دریافت وحی کرد و آن وحی را بر شما تلاوت کرد و تشریح نمود و شما آن را آموختید و دانستید و مفهوم ساختید و سپس پذیرفتید و نسبت به انجام آن متعهد شدید و تعهد کردید که عابد باشید و مطیع باشید و خدا را به عنوان مطاع و به عنوان معبود بپذیرید، که میبینیم بعد چنین نکردند و باز برگشتند به پرستش باوری که قبل از باور توحیدی موسوی داشتند. تعهد همه ادیان توحیدی من جمله اسلام در دو اصل خلاصه می شود: از حضرت آدم تا خاتم تا روز قیامت تعهد در دین، که می گوید میثاق یا عهد یا عهد عتیق. این تعهد در دو تعهد خلاصه می شود. عهد در دو تعهد به صورت میثاق در می آید: ایاک نعبدو، تنها از تو اطاعت می کنم و تنها به تو عبادت می کنم. عبادت ظرفی است که مظروف این ظرف اطاعته. و ایاک نستعین، و تنها از تو استعانت می خواهم، از تو آن و کمک و یاری می طلبم و هیچ مرجعی جز تو را مرجع توان و امکان و نیرو نمی دانم. یک مبدا، یک مرکز و یک سرچشمه نیرو وجود دارد و آن تو هستی و همه نیروها از تو ناشی می شود. تو اون خورشید هستی و همه پرتوها و همه انوار از تو ساطع می شود. جز تو خورشیدی وجود ندارد و همه نورها از تو متساعد می شود. ایاک نستعین، یعنی تنها تو را عبادت و تنها تو را اطاعت می کنیم و تنها به تو متکی هستیم و در همه امور انحصاراً تو را صاحب و مالک و مقتدر و مختار و نعیم و سلیم و حلیم و رحمان و رحیم می شناسیم، لا غیر. و دستور دادیم که آنچه را بر شما عنایت کردیم و آنچه را که بر شما میثاق و پیمان ساختیم و همچو کوهی که بر فراز شما قرار دادیم، بر سریر شما قرار دادیم و سایه افکن بر شما قرار دادیم و در حمایت شما قرار دادیم که حمایت کننده شما باشد، فرمان ما در قدرت به این کوه است، در عظمت به این کوه است و از شما حمایت می کند و بر شما سایه می افکند و در سایه قدرت و حمایت این کوه که فرمان من است و امر من است و دستور من است، از حمایت کامل برخوردار هستید در مقابل این عظمتی که کوه دانه خشخاشی در مقابل عظمت کهکشانهای اوست. عظمت این کوه رو به یاد بیاورید تا بتوانید در ذهن خود عظمت فرمان ما رو به یاد بیاورید. به این خاطر میگوید که
این کوه رو به یاد بیارید که کجا این تعهد رو دادید و مانند این کوه که با شدت و قدرت پایدار ایستاده است و هیچ چیز او رو متزلزل نمی کند. ریشه در خاک فرو برده و متصل با خاک شده و از خاک جدا نمی شود و استوار و پابرجا و عظیم و با قدرت و مطیع. مطیع. کوه در قرآن در باب متشابهات مقام بسیار خاصی رو داراست. در قرآن میگوید که ما وقتی که هستی رو آفریدیم، باز در باب متشابهات قرآن، خواستیم کلید مدیریت اجرایی این جهانی رو که آفریدیم بدیم دست یک نفر. حالا البته من هم بیشتر متشابهش میکنم. به همه پیشنهاد کردیم کمی هم به حالت قصه تعریف کنیم. هیچ کس قبول نکرد. نهایتا گفتیم این کوهی که این عظمت رو داره، این عظیمترین مخلوقی است که ما آفریدیم، کوه در چشم شما، البته در چشم مخاطب اون روز قرآن. امروز اگر قرآن منتشر میشد راجب کهکشان ها صحبت میکرد، ولی فهم اون آدم ها در عظمت شناخت این کوه سینا بوده که بلندترین چیزی بوده، بزرگترین چیزی بوده که میدیدند. و میگوید ما به این کوه گفتیم تو امانت ما رو بپذیر. و کوه از شدت مسئولیت ناشی از مدیریت امانی خدا منفجر شد، ذره ذره شد و نتوانست که تحمل بار امانت رو بکند. آسمان بار امانت نتوانست کشید. قرعه فال به نام من دیوانه زدن. اون وقت خدا این کلید امانت رو به انسان داد و گفت من هستی رو مسخر تو کردم و علم کل اسماء رو به تو آموختم و علم قرآن رو به تو آموختم و قرآن رو در تو ساختم و نهادینه کردم و به تو علم بیان آموختم و تو قرآن متحرک و سیار هستی. قرآن در فطرت تو نهادینه است. به این انسان قرآن میگوید که این امانتی که به تو دادم، هم تعهد به تو دادم هم امانت به تو دادم. امانت هم اختیار است و هم تعهد همراه با اختیار است. شما که امین خدا هستید، مالک نیستید. شما چون امین هستید دارای اختیارید، چون امین هستید دارای مسئولیت هستید نسبت به چیزی که به امانت به شما داده شده. که اکثرا ما امانت رو با مالکیت گاهی از اوقات هم سهواً اشتباه میکنیم، گاهی از اوقات هم قصداً اشتباه میکنیم. اون وقت قرآن تذکر میدهد که شما با قوت و شدت و دقت از این امانت و از این عهد و از این میثاق حفاظت کنید و امانت دار باشید و مراقب باشید که در امانت خیانت و یا غفلت نکنید. عیناً همین فرمان در قرآن آمده است که میفرماید فاعتصموا به حبل الله جمیعاً، یعنی که کسانی که ایمان دارند و کسانی که قبول امانت کردند و به صورت امین یا امانتدار خدا در آمدند، باید بدانند که حفظ این امانت و اجرای دستورات امانی کار ساده ای نیست که هر انسانی بتواند این کار را انجام بدهد. اینکه شما یک بار از من بشنوید که در قرآن چه گفته و ابداً به قرآن کاری نداشته باشید و کار روزانه خودتون رو بگذرانید و بگویید که قرآن موازی با من حرکت میکند، نیست اینطور. شما باید قرآن رو مرتب ذکر کنید
دستورات قرآن رو مرتب در خاطر خودتون تکرار کنید، متذکر و یادآور کنید ذهنیت خود رو نسبت به قرآن. در همه امور کم کم به جایی برسید که قرآنی فکر کنید، خدایی فکر کنید، قضاوت شما خدایی بشود، زبان شما قرآنی بشود، نگرش شما قرآنی بشود. چنین می شود. از چه طریق؟ از طریق تذکار. از که قرآن می گوید که به این قوم گفتم که فذکروا ما فیه، متذکر بشوید به خودتون آنچه را که در این کتاب قرار دادم، آنچه را که در این عهد قرار دادم، آنچه را که در این میثاق قرار دادم. هر روز این قرارداد رو بخوانید. منظور من این نیست که هر روز از اول تا آخر قرآن رو بخوانید، ولی هر روز قرآن بخوانید. قرآن رو نه به عنوان یک کتاب مقدس بخوانید، نه به عنوان رفتن به بهشت و جواز ورود به بهشت و جواز همخوابگی با حوری بهشتی، به اون مقصد قرآن رو نخوانید. قرآن رو به عنوان یک میثاق، به عنوان یک قرارداد، به عنوان یک پیمان بخوانید. دنبال وظیفه خودتون باشید، کشف وظیفه کنید، کشف تکلیف کنید که شما چه وظیفه و چه بدهی به این قرآن دارید، شما توسط این قرآن چه بدهی و وظیفه‌ای به خلق خدا دارید، به برگ درخت دارید، به دیوار دارید، به رودخانه دارید، به آسمان دارید، به کوه دارید، شما تکلیفتون با این بار امانت چیست؟ امانت فقط انسان نیست، امانت فقط فامیل شما نیستند، زن و بچه شما نیستند، امانت عالم ممکنات است که در اختیار شما گذاشته شده و شما امین خدا در امانت داری و حفظ عالم ممکنات هستید، حفظ عالم هستید. کجا وظیفه خود رو یاد میگیرید؟ به کدام منوال و دستور عمل مراجعه میکنید که بدانید تکلیف شما با این هستی چیست؟ تکلیف شما با این آدم ها، با این جمادات، با این نباتات، با این حیوانات، با این آب و هوا، با این درخت، با این آب، با این فضا، با این هوا، وظیفه خود رو پیدا بکنید. این کتاب وظیفه شما رو معین میکنه که شما نسبت به خدا چه وظایفی دارید و نسبت به بندگان خدا چه وظایفی دارید و چطور این دو وظیفه در یک وظیفه ادغام می شوند. این داستان قرآن است و می گوید که این کتاب من که میثاق است، عهد است، این کتاب رو متذکر بشوید، نه این که فقط بخوانید، متذکر بشوید، بفهمید و به خاطر بسپارید. مقصود این نیست که قرآن رو حفظ بکنید، از حفظ بخوانید. مقصود این است که قوانین قرآن رو از حفظ بدارید و یادآور شوید و یادآور می شوید، چون قوانین قرآن با شما بیگانه نیستند. قوانین قرآن با شما آفریده شده اند، در درون شما نهادینه است و اگر شما آینه غبارآلود فطرت خودتون رو پاک کنید، تمام ارزش‌های قرآنی، تمام قواعد و قوانین قرآن رو در فطرت طبیعی خودتون جستجو کنید، پیدا می‌کنید. قرآن یک امر غریبه نیست که شما بخواهید 600 صفحه کاغذ رو از حفظ بکنید و بگویید من چنین قدرت حفاظت ندارم. شما قرآنید. قرآن رو در وجود خودتون پیدا کنید. این قرآن فقط تذکاریست برای اون قرآن، یاداوریست برای اون قرآن، چیز جدیدی نیست. انسان با قرآن متولد می شود. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان. در قرآن هم میگوید که
همینطور که در این آیه به یهود میگوید که خذو اون چیزی رو که برای شما میفرستیم به قوتن، هم با قوت او را نگه دارید، به دست بیاورید و نگه دارید و هم به یاد بیاورید. خذو وذکرو، هم به دست بیاورید و هم یادآور بشوید، خاطر نشان بکنید، بفهمید و در ذهن خودتون نگاه دارید و مرتب به خودتون تذکر بدهید که انفاق چیست. انفاق این است که اگر یک دختری یتیم بود به سن 8 سالگی یا 9 سالگی یا 10 سالگی یک ملایی پیدا بکنیم که یک صیغه‌ای بخواند که این محرم ما بشود در ذهن ما. انفاق است دیگه، انفاق کردیم به اون دختر که سرگردان نشه، نوع دیگری سرگردان بشه. اما اگر ما مرتب کتاب رو که در قلب ماست، در فطرت ماست، بخوانیم و متذکر بشویم، انفاق رو میشناسیم و میفهمیم که انفاق چیست و انشاءالله که بعد از اون که فهمیدیم به او عمل میکنیم. چون شیطان در کنار ما زندگی میکند و مرتب به ما میگوید که این حبل الله، این حبل المتین، این ریسمانی که یک طرفش دست توه، یک طرفش دست خداست، دیگه خسته شدی، اینو رها کن، دیگه تو جایی نمیفتی، پرت و پلا نمیشی. لحظه ای که شما میگوید اقلا یک دستی بگیر این ریسمان رو، این دستت آزاد باشه، از دنیا لذت ببری، این رشته از دست شما خارج میشه، همون چیزی میشه که قرآن میگوید طبیعت آدمی این است که این ریسمان رو رها میکند. به این خاطر است که به شما میگوید خذو، او رو محکم بگیرید، به قوتن، با هر چه قدرت و توان دارید، در ایمان خودتون باقی بمانید، در عمل صالح باقی بمانید، در اطاعت از امر خدا باقی بمانید. و این کار کار آسانی نیست و میبینیم که آسان نیست. به اطراف خودتون نگاه کنید، به مهم بودن این موضوع پی میبرید. یکی دیگر از مطالبی که در ارتباط با این آیه در قرآن ما میبینیم، در همین داستانها هم میبینیم، مرتب این سوال رو باید از خودمون تذکارن سوال کنیم، تکرارن سوال کنیم که ما چرا باید داستان حرفهای خدا رو با قوم موسی بشنویم؟ به ما چه مربوطه که ما در قرن 21 بیاییم و این همه برق و مخارج و تلویزیون و اینها درست بکنیم که ببینیم خدا با قوم موسی چه گفته؟ هر چه گفته به ما چه مربوط است؟ باید از خودمون ما مرتب این سوال رو بکنیم تا به این نتیجه برسیم که این داستان هیچ ارتباطی با حضرت موسی نداره و هیچ ارتباطی با قوم اون روز حضرت موسی نداره. این بیانات، این مواعظ و این اندرزها و این قوانین و این احکام و این هدایتها برای امروز من و توست و هر کس دیگری که به این درجه از شرافت برسد که قرآن رو راهنمای خودش قرار بده، مال اونهاست، مال همین لحظه است، مال دیروز هم نیست، مال همین لحظه است که من و تو با هم صحبت می کنیم. این داستان من و توست، نه داستان کوه طور است، نه داستان موسی است، نه داستان قوم موسی، این داستان من و توست. در این لحظه خدا به من و تو میگوید اون چه که به تو دادم، که این قرآن است، متذکر شو به مفاهیم قرآن و خذو و او رو
دریافت کن و محافظت کن با تمام قدرت و قوایی که داری. ما وقتی قرآن رو میخوانیم اگر اینطور نخوانیم و بگوییم مخاطب قرآن خب 4000 سال پیش داره تعریف میکنه که من به موسی چه گفتم و موسی به مردم چه گفت و کوه چه کرد و آب چه کرد و آب چه کرد، چقدر داستانهای قشنگی است، بسیار خوب. حالا فهمیدیم که 4000 سال پیش چه اتفاقی افتاده، حالا بریم ببینیم باستانشناس ها چی میگن. هنوز میگن که اصلا اثری از آثار موسی در هیچ کدام از تواریخ فرعونی نیست و اگر موسی وجود می‌داشت حتما می‌بایستی که در آثار تاریخی وجود داشت. عجب، پس قرآن دروغ است، پس تورات دروغ است. اگر شما داستان‌های متشابهات قرآن رو به جای محکمات تلقی کنید و از حکم دوری کنید، اون وقت سبب گمراهی خودتون رو فراهم کردید. هر چه بوده، موسی بوده یا نبوده، داستان واقعی است یا اسطوره‌ای است، هر چه که هست، مفهوم این آیه چیست؟ مفهوم این آیه این است که تو فاعتصمو به حبل الله، به حبل، به ریسمان، ریسمانی که یک در دست خداست و یکیش دست توه و این ریسمان، ریسمان وحیه، ریسمان نزوله، ریسمان تلاوت از دهان پیامبره، ریسمانی است که تبدیل به خواندنی شده، تبدیل به قرآن شده و در تو نهادینه شده و تذکاری در خارج آفریده شده که فراموشخانه تو رو روشن کنه و اون چرا که تو از یاد برده ای تو رو یادآور بشود. بنابراین این کتاب مال توست، این آیه مربوط به توست و درباره همین لحظه عمل کرده تو سخن میگوید که تکلیف تو با آیات قرآن، با آیات خدا چیست. موسی رو رها کن، مردم اون رو هم رها کن. تو چه میکنی؟ آیا تو به قوت حبل الله رو در دست داری؟ آیا تذکار میکنی به اون چه که مافی، اون چه که در کتاب قرار داده شده؟ حبل همونطور که میثاق به معنای دین است، حبل هم به معنای دین است و آیین نامه دین است. چرا قرآن لغت حبل به کار میبرد؟ به خاطر این است که حبل نه فاسد میشود نه از بین میرود. فساد و تباهی و انتها در کار حبل نیست. حبل در زبان عربی به تناب گفته می شود، به ریسمان گفته می شود و البته در زمان نزول قرآن تنها ریسمانی که اینها داشتند و به کار می بردند ریسمانی بود است که از شاخه های نخل تهیه می کردند و نخل یک درختی است که یک خصوصیات خاصی دارد که هیچ درختی شبیه اون نیست و برگهای این درخت و شاخه های این درخت رو که به هم میبافند تبدیل میشود به یک ریسمانی که برخلاف بقیه چوب ها که در آب در واقع فاسد میشود و از بین میرود، ریسمان یا تنابی که از نخل، از نخل درست میکنند، از حبل که از نخل ایجاد میشود درست میکنند، این بسیار با قدرت است و در زمانهای گذشته کشتی ها رو با این به لنگر میبستند که کشتی ها باز نشن و در دریا سرگردان بشن و این خیلی قدرتمنده و باعث حفظ کشتی ها میشه، باعث جلوگیری از سرگردانی میشه و این اصطلاح رو که قرآن به کار برده به این خاطر است که حبل به معنای دین اگر دین توحیدی باشد هیچ وقت فاسد نمی شود، هیچ وقت حبل
از بین نمی رود. پوسیدگی در کار حبل نیست که در کار پنبه و طناب هست. بنابراین دین هیچ وقت پوسیده نمی شود که دین دیگری جای اون دین رو بگیرد. ما پوسیده می شویم. ما منحرف می شویم. ما خلاف می رویم. مثال ما با دین، مثال کسی است که در اتومبیلی نشسته، در یک ترنی نشسته، در یک قطاری نشسته و از یک تونل باریکی عبور میکنه و در این تونل علامتهایی گذاشتن، نوشتههایی گذاشتن، یا در مسیری که حرکت میکنه درختهایی وجود داره. این آدم فکر میکنه که خودش ثابته، این درختها داره حرکت میکنه و درختها رو متحرک میبینه، با وجودی که میداند از نظر علمی چنین نیست، باز هم چشم او به فریب او ادامه میده و به اون میگوید که این درختها سیار هستند، تو ثابت هستی. این رابطه ما با دینه. ما منحرف میشویم و میگوییم دین منحرف شده. ما پوسیده میشویم، میگوییم دین پوسیده شده. ما به خرافات و به جهل و به عدم شمول و عدم تعلق مبتلا میشویم و میگوییم دین قدیمی شده. ما قدیمی شدیم، ما بی سواد شدیم، ما بی ایمان شدیم، میگوییم دین به درد امروز نمیخورد، یک دین جدید لازم است، یک تکنولوژی دیگری لازم است. چرا؟ چون این دین راجب خرافات سخن میگوید. تو راجب خرافات سخن میگویی، تو دین رو تبدیل به خرافه کرده ای. چرا؟ برای اینکه اون حبل از دست تو خارج شده. قرآن میگوید میثاق دین است و حبل خاصیت دین است. دین گفته های خداست، دین ریسمان خداست. اگر تو در دین وارد شوی و دین رو با قوت نگه داری، در واقع ریسمانی رو نگاه داشتی که دست تو رو به دست خدا وصل میکنه، نیروی تو رو به نیروی خدا وصل میکنه، آینه تو رو در مقابل هیبت خدا قرار میده. ما اگر در همین حد هم به دین می پرداختیم، هیچ دینی برای ما کهنه نمی شد. و اگر ما از پشت این شیشه به دین نگاه کنیم، دین ها نمی بینیم. مثل قرآن دین می بینیم، یک دین واحد می بینیم. حبل نه فاسد می شود، نه منحل می شود، نه محلول می شود و نه هرگز منفصل می شود. گرهی که می زنند و کشتی رو با این حبل به ساحل، به لنگرگاه، به اسکله می بندند، به هیچ عنوان نه پوسیده می شود نه باز می شود. یعنی اتصال رو برقرار دارد، دوام رو برقرار دارد، امنیت رو برقرار دارد و بسیاری خصوصیات دیگری که اگر وارد تشریح حبل با دین بشویم، بعد کار ما از این مرحله هم طولانی تر خواهد شد. ولی معمولا از نظر تاریخی باید بدانیم که کشتی ها توسط همین حبل به اسکله ها مهار می شدند تا گسسته و سرگردان در آب نشوند و به بیراه نیفتند. به یاد بیاورید که از شما پیمان گرفتیم که با آنچه بر موسی وحی کردیم و او به شما تلاوت کرد و شما پذیرفتید و دانستید که تعهدات شما چیست. در همان فرمان به شما دستور دادیم که بر این تعهد مجاهد و مراقب باشید و با شدت و همت و قدرت پیوند خود را با تعهد خود محافظت کنید و آنچه در آن به خاطر سپردنی است فراموشتان نشود و به خود تذکار بدهید و تذکر بدهید که آنچه در کتاب است فراموشتان نشود و تنها راهی که شما به فراموشی نمی‌رسید اطاعت و عبادت است. اگر ما یک کاری رو تکرار بکنیم و تمرین بکنیم در اطاعت از اون امر، فراموش نمی کنیم
مثلا اگر کسی به ما درس رانندگی بدهد، یک ماه دو ماه طول میکشد رانندگی اتومبیل را عرض میکنم، یاد میگیریم که چطور رانندگی کنیم با تئوری. به محض اینکه شروع کردیم به عمل کردن، یادآور میشویم قواعد و قوانین رانندگی رو، اونها رو به کار میبندیم. اوایل یک کمی با فکر باید بکنیم این کار رو، سستیم، یادمون میره که این علامت رانندگی چیست؟ نمیدانیم. تو کتاب نگاه میکنیم، میدانیم. اینجا مثلا یک علامتی گذاشته، یعنی دست چپ نپیچید یا بپیچید یا هر کاری بکنید. اینها رو وقتی که ما اوایل کار هست، هی باید به کتاب مراجعه کنیم. اما اگر کار ما به خواندن باشد و مرتب این علائم رانندگی رو در کتاب بخوانیم، حفظ کنیم، یک روز، دو روز، ده روز بعد همه اینها از خاطر ما میرود. در برنامه دیگه هم خدمت شما عرض کردم، من دوستانی دارم که فرض بفرمایید که اینها 40 سال پیش در فرانسه درس خواندن، از اونجا مدرکی هم گرفتن و شغلی هم دارند و اینها، بعد به آمریکا آمدن 40 سال پیش. الان وقتی که راجع به زبان فرانسه میخوان صحبت بکنند، بسیار ابتدایی صحبت میکنند. بسیاری از لغات فنی در نظر اونها نیست. لغات جدیدی که در زبان فرانسه وارد شده اصلا نمیدانند اونها رو. در حالی که در یک زمانی به فرانسه، زبان فرانسه کتاب مینوشتند. شما دین رو تنها در حالتی میتوانید در محفظه خودتون داشته باشید، نه با تکرار خواندن، که شما کتاب راهنمایی رانندگی رو که 60-70 صفحه است بخوانید، بالاخره حفظ میشه آدم. اما آیا رانندگی یاد میگیرید؟ هرگز اینطور نیست. رانندگی رو با تمرین یاد میگیرید. چند دفعه علائم رو نمیشناسید، بعد میفهمید که هر جا علامت مثلث یعنی این، دایره است یعنی این، راست گوشه است یعنی این. اینها رو چند دفعه، 20 دفعه، 30 دفعه، 100 دفعه نگاه میکنید، یاد میگیرید. وقتی یاد گرفتید کتاب رو میبندید. شما همه کتاب رو از حفظ نیستید، اما هر جایی که شما به نکته‌ای بر بخورید که در کتاب است، اونجا یک کتاب برای شما تذکار میشود، زنده میشود. شما الان که توی یک اتومبیلی نشستید و میخواید حرکت بکنید، خوب توجه کنید به سوال من. شما که در یک اتومبیلی نشستید و میخواید حرکت بکنید، آیا همه قواعد و قوانین راهنمایی و رانندگی، تمام علائم راهنمایی رانندگی در ذهن شما حفظ شده یا نشده؟ اونها رو میدانید یا نمیدانید؟ حفظ کردید یا حفظ نکردید؟ قطعا میدانید اگر راننده خوبی باشید، اما حفظ شما نیست. چه وقت حفظ شما میشود؟ وقتی که به یک چهارراهی میرسید، یک علامتی اونجا میبینید، بلا فاصله به خزانه معلوماتتون مراجعه میکنید و میگوید این تابلو ایست است، اینجا باید بیستم و بشمرم، 3 ثانیه، 1 ثانیه اینور نگاه کنم، 1 ثانیه اینور نگاه بکنم، 1 ثانیه روبرو رو نگاه بکنم، حرکت بکنم. هم قاعده یادتون میفته، هم این علامت شما رو به اون قاعده یادآوری میکنه. بعد میروید یک چهارراهی جلوتر، میبینید که یک علامت فرض بفرمایید 2 شاخه زده شده، یعنی این جاده 2 تا میشه یا 3 تا میشه. تمام علائم راهنمایی و رانندگی رو که شاید متجاوز از 100 علامت مختلف باشه، هیچ کدام اینها وقتی شما پشت اتومبیل هستید یادتون نیست، ولی وقتی برخورد میکنید با اینها، خوب میفهمید که اون علامت رو که نگاه میکنید، قانون اون علامت هم به یاد شما میاد. تذکار در قرآن چنین معنی میدهد. شما وقتی با یک کودک سرگردانی مواجه میشید، بلافاصله یک علامت راهنمایی است. صورت این کودک، لبهای این کودک که از گرسنگی و ترس و تنهایی و سرما میلرزه، اینها علامت رانندگی است. بلافاصله شما وقتی که این کودک رو میبینید، میفهمید که اسراف ممنوع، خودپرستی ممنوع، تکاثر ممنوع،
اکتسار احتکار ممنوع، انکسار واجب، انفاق واجب، کمک واجب، احسان واجب، قول معروف، قول معروف به کودک واجب. تمام علائم راهنمایی و رانندگی رو در یک نگرش که به صورت این کودک میکنید یادتان میآید، در حالی که همه این قوانین رو قبلا یاد نداشتید. این رو برای کسانی میگم که در برنامه‌های گذشته به من تذکر دادن که چطور آدم در دنیای امروز که اینقدر سر شلوغه و گرفتار و اینها، این قرآن با این زخامت رو همه رو باید یاد بگیره. همه قرآن رو شما یاد میگیرید. شما علائم رانندگی و راهنمایی در قلبتون وجود نداره، از بیرون یاد میگیرید ولی یاد میگیرید، در حالی که علامتهای راهنمایی و رانندگی که در قرآن هست در قلب شما، در فطرت شما نهادینه شده. چطور شما میتوانید فراموش کنید؟ فقط کافی است که این غبار رو از روش کنار بگذارید. منظور این که برای اینکه شما حفظ بشوید قواعد راهنمایی و رانندگی رو، باید رانندگی کنید تا اینها رو حفظ بشوید. به رانندگی کردن در قرآن در اصطلاح سلوک میگویند. سلوک یعنی به کار بردن این موتور در خیابان‌های مختلف در شرایط مختلف و تمرین کردن، زمستان رو دیدن، بهار رو دیدن، تابستان رو دیدن، خزان رو دیدن، چه رو دیدن، چه رو دیدن، تجربیاتی که می کنید در سلوک، رفتار و تعاملی که با مردم، با کائنات، با دنیا، با خیابان، با سنگ، با حیوان، با نبات دارید، این برخورده ها همه از قواعدی استفاده میشه که قرآن بر اونها حاکمیت داره و شما با برخورد با هر صحنه و حادثه‌ای قانون اون صحنه رو به یاد میارید و بعد از یک مدتی این تعامل ها برای شما حالت خودکار پیدا میکنه و شما بدون اینکه بخواهید یا نخواهید همه قوانین قرآن رو در ذهن خودتون از حفظ خواهید داشت. راه تذکار از طریق اطاعت به آیات خداست. نه فقط در تئوری شما از نظر عقیدتی بگید من توحید رو پذیرفتم، از نظر عقیدتی هم قبول کردم که انفاق چیز خوبی است. اگر یک انشاء می نوشتیم در مدرسه یک نمره خوب می گرفتیم، که البته بر همه واضح و مبرهن است که انفاق چیز خوبی است. کسانی که انفاق می کنند فرق می کنند با کسانی که انفاق نمی کنند، از این حرفا. اما زمانی که شما انفاق می کنید، ورکشاپ قرآن رو در واقع خارج از قرآن پیاده می کنید و عمل می کنید، قواعد و قوانین قرآن برای شما حالت ملکه پیدا میکنه، نصب العین شما میشه و در اون زمان هست که شما قرآنی میشوید و در واقع بدون اراده و بدون فکر کردن هر چه میکنید قرآنی میشود. کی این حالت به شما دست میدهد؟ وقتی که شما در تعاملات خودتون از دستورات قرآنی، دستورات دین توحیدی پیروی کنید. پیروی از دستور شما رو قرآنی میکنه و پیروی از دستور منحصر نیست به اینکه شما اعتقاد به قرآن داشته باشید برای هزارمین بار. در استنتاج آیه شماره 63 که میگوید آنچرا که در این کتاب به شما گفته شده باید اینها رو به خاطر بسپارید، که اون به خاطر سپردگی و تذکار باعث ایجاد تقوا در شما بشود، از شما متقی بسازد، شما اهل تقوا بشوید. آنگاه در استنتاج نهایی در این آیه میگوید که هدف غایی از این دستورات و رهنمودها این است که به تقوا برسید و متقی بشوید. ما برای اینکه بارها گفتیم که بدانیم که پایین ترین
طبقه تقوا که اگر از اون پایین تر بروید دیگه تقوا نیست، چون تقوا از یک جای شروع میشه و همینطور با آدم و عقاید آدم رشد میکنه و کامل میشه تا اینکه به درجه رضا میرسه، به درجه ای میرسه که انسان وارد بهشت قلب خدا میشه. اینا همه مراحل مختلف تقواست، اما تقوا یک ابتدایی داره و یک انتهایی داره. ابتدای تقوا سطحی است که شما در اونجا می توانید که هدایت رو بپذیرید، یعنی از اون پایین تر اگه شما برید هدایت رو نمیشناسید، نمی توانید که تعامل کنید در مفهومات موضوعی به نام تقوا، تقوا رو نمیشناسید. تا به یک درجه ای از تقوا برسید که تقوا برای شما شناسایی باشه بشه، اون وقت از اون مرحله که پرواز میکنید درجه تقوای شما زیاد میشه. منظور این که تقوا یک امر مدرج هست و سلسله مراتب داره و این تقوایی که قرآن در سوره بقره در آیه 3 و 4 و 5 ذکر میکنه پایین ترین سطح لازم برای اخذ تقوا تقواست که به هدایت برسه شخص. یعنی اون طبقه تقوا رو اگر کسی نداشته باشه هدایت نمیشه. و ما با مراجعه به آیه های 2 تا 5 متوجه میشیم که مفهوم تقوا چیست و ما بارها در این زمینه با هم صحبت کردیم و فکر میکنم که اتلاف وقت خواهد شد اگر باز هم بخواهیم که به تشریح جزئیات ساختمان تقوا بپردازیم. از این آیه با توضیحات مختصری که داده شد میخوام به این نتیجه برسم که آیین یهود و آیین اسلام و آیین ابراهیم و آیین مسیح و همه آیین‌های توحیدی که ما اسم اونها رو هم نمی‌دانیم اما توحیدی است و قرآن به اونها اشاره می‌کند، همه اینها بر اصل تقوا استوارند. یعنی همه اینها هدایت هستند و هدایت زمانی حاصل می‌شود که دریافت کننده هدایت متقی باشد. این پایه‌ها برای همه آیین ها از آدم تا خاتم تا قیامت اعتقاد به غیب است، اعتقاد به وجود خدا در حالت رؤیت نشدنی. غیب یعنی که همونطوری که موسی یا قوم موسی از خدا خواستند که ارنی خودت رو بنما به ما قابل رؤیت و قابل دیدن کن، یکی از اعتقادات خداپرستی این است که خدا قابل رؤیت ظاهری در قالب جسمانی و حجم زمان و مکان نیست. دومین شرط مقدماتی تقوا صلات است. سومین شرط رسیدن به تقوا انفاق. انفاق به معنای نفق پرداختن، به معنای قبول مسئولیت کردن به عنوان پرداخت دینی که فرد به جامعه داره و استحقاق دریافت طلبش از جامعه. دیگر از پایه‌های برقراری تقوا وحدت باور و اعتقاد به وحدت پیام و وحدت دین هست. اگر کسی به وحدت پیام ایمان نداشته باشه دین توحیدی نداره، هیچ دینی نداره. و اگر کسی به وحدت رسالت پیامبران توحیدی اعتقاد نداشته باشه و بگوید که این پیامبر با این پیامبر تفاوت میکنه، این پیامبر یه چیزی گفته اون پیامبر یه چیز دیگه گفته، اگر کسی چنین سخنی بگوید به وحدت پیامبر و وحدت پیام اعتقاد نداشته باشه تقوا نداره و حمایت نمیشه. در این باره باز یکی از دوستان تذکر دادن که در برنامه‌های شاید سال قبل
ما همین موضوع رو گفتیم که هیچ لان و فرق و هیچ فرقی بین رسولان خدا و بین انبیاء خدا نیست، گفته بودند که این سخن من با اون بیان قرآن منافات داره، چون قرآن گفته است که هیچ فرقی بین پیامبران وجود نداره و شما میگویید که پیامبر ما به خصوص رسول اکرم اشرف بر دیگران است و در واقع اونها مشمول شمول این هستند و این شامل هست بر اونچه که اونها گفتند، ولی اونچه که اونها گفتند شامل نیست بر اونچه که او گفته است. بنابراین دارای فرق هستند و اینکه شما میگویید وحدت پیام و وحدت کلام پیامبر اینطور نیست. سخن من این است که در قرآن نگفته است که بین پیامبران تفاوتی وجود ندارد از نظر کمیت، از نظر کیفیت بیان همه پیامبران یکی است، ولی به تدریج لازم می شده است که مطالبی بر مطالب گذشته اضافه شود و نیازهای جامعه بتواند تطبیق بدهد خودش رو با کتاب نهایی آموزش که قرآن باشد. اما اونچه که در قرآن میگوید که لا نفرقو، یعنی که فرق بین اینها نیست. فرق معنی تفاوت نمیده. ابدا چنین معنی در زبان عربی برای فرق نداره. فرق یعنی فاصله و جدایی. مثلا فرقه، وقتی میگن فرقه شما چیه؟ یعنی فرقه شیعه هستم. فرقه شما چیه؟ فرقه سنی هستم. عجب، کی شما شیعه شدین؟ کی به فرقه شیعه در آمدید؟ وقتی که از اسلام جدا شدم. کی شما به فرقه سنی در آمدید؟ وقتی من هم از اسلام و قرآن جدا شدم. فرقه به معنای تفرقه، به معنای جدایی، به معنای فاصله، به معنای در واقع عدم ارتباط. مثلا میگه که من فرقه اسلامی دارم، یعنی من یک فرقه دارم که هیچ ربطی به اسلام نداره، این معنیش میشه. یعنی من جدایی با اسلام دارم. میگن شما جدایی با اسلامتون چیه؟ آیین جدایی شما با اسلام چیه؟ یه سنی هستم. آیین جدایی شما از اسلام چیه؟ من شیعه هستم. میبخشید اگر آزرده میشوید از این سخنان من. فرق یعنی فاصله، یعنی بیگانگی، یعنی دوری، یعنی به جهت خلاف رفتن، یعنی نشناختن، یعنی قطع شدن. در قرآن میگوید فرق بین پیامبران نیست، یعنی اینها از هم فاصله ندارند، اینها از هم جدا نیستند، اینها مثل حلقه های زنجیر به هم پیوسته هستند و اینها دنبال هم هستند. البته که اینها به طرف کمال چون می روند، انسان به طرف کمال می رود، وسیله هدایت هم به طرف کمال می رود برای انسان هایی که باید کامل بشود، تا جایی که این کمال خودکفا بشود، قرآن بشود. بنابراین اینکه پیامبران با هم متفاوت هستند، پیامبران هیچ تفاوتی با هم ندارند، بلکه این حلقه های زنجیر هی نزدیکتر و نزدیکتر می شود به هدفی که این زنجیر برای اون هدف ساخته شده. ما مثلا سرمون رو وقتی شانه می کنیم، البته اونهایی که مو دارند سعی می کنند که این موهاشون که به هم چسبیده این موها رو از هم جدا کنند، فرقه ایجاد کنن. بعضی ها دیدید که فرقشون از بسط باز میکنن. اینها در واقع دو تا فرقه ایجاد کردن، فرقه موی دست راست، فرقه موی دست چپ. فرقه است. چرا فرقه است؟ برای اینکه موها از یک جایی از هم جدا میشن، از هم فاصله میگیرن و رابطه دیگه با هم ندارند. ما وقتی فرقه دینی رو میپذیریم،
یعنی از دین جدا میشیم، بیگانه میشیم و دیگه فاصله با دین نداریم. همین که قرآن میگوید که فرقی بین اینها نیست، نه اینکه اینها عکس برگردان یک دیگه باشن. اگه اینطور بود که خدا یه ماشین فتوکپی میخرید، حضرت آدم رو میذاشت در ماشین فتوکپی و مرتب کپی میکرد و پیغمبرهای دیگر از اون میداد بیرون، تا حدودی هم همین کار کرده البته، ولی پیامبران هر کدومشون شمولشون نسبت به قبلی بیشتره و این شمول بیشتر باعث تکامل بیشتر میشه. اما مسیر همه اینها در یک جهته، یعنی هر پیامبری نسبت به پیامبر قبلی از شمول و شرف بیشتری برخورداره، یعنی از شمول و کمال بیشتری برخورداره. اما همه اینها در یک مسیر و حلقه های یک زنجیر وابسته هستند. آیه 63 از سوره دوم یکی از مهمترین آیه های قرآن در ساختمان بنای دین توحیدی است که در آن به یک توحید، به یک دین، به یک خدا، به یک مردم و به یک مرجع و به یک منبع و مبدأ در آفرینش انسان اشاره میکنه و مسیر همه این آدم ها رو که قرآن میگوید ما اونها رو منتشر کردیم برای محشور شدن و مجموع شدن و متحد شدن معین میکنه. سوال دیگری که باز پرسیده بودن این است که در مورد محل حضرت موسی سوال کرده بودن که گفته میشود که اون ناحیه در شرق اورشلیم یا بیت المقدس امروز قرار داره و در واقع همون جایی بوده است که بازگشت به اسارت اونها رو بعد از اینکه اونها اسراف میکنند و زیاده روی میکنند به اونها میگوید که موسی از این محل، از محل کنعان یا محل بیت المقدس یا فلسطین امروز خارج بشوند و به اسارت به مصر بازگردند. و این در مقابل پاسخی بوده است که پیروان موسی میگویند که حالا که ما از اسارت رها شده ایم و آزاد شده ایم و اینها، ما همون نعمتهایی رو میخواهیم که در مصر به ما میدادند و همون اسارت با اون نعمت‌ها با هم ما به اونها عادت داریم و باید ما همون نعمت‌ها رو مجدد داشته باشیم. و در داستانی که قبلا گفته شده موسی به اونها میگوید که شما اگر که میخواهید اسراف کنید باید به اسارت و به بندگی بازگردید. یعنی در واقع تعبیر اون آیه قرآن این است که اسراف کننده و اسراف شونده هر دو به اسارت و بردگی محکوم و مجبور خواهند شد. ما فرصت این قسمت از برنامه‌مون در اینجا به پایان میرسه. در برنامه بعدی به حول قوت الهی اگر عمری باشه از آیه شماره 64 از سوره بقره با شما آغاز سخن خواهیم کرد. تا آن نشست فرد شما عزیزان رو به خدای بزرگ می سپارم. شاد باشید. خدا حافظ.